سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یک کیک باقلوای فوق‌العاده خوشمزه و خوش عطر و بو با یه بافت اسفنجی و لطیف رو ببینیم. این کیک باقلوا یا کیک شربتی رو میتونیم مثل من حتی بدون نیاز به همزن برقی هم درست کنیم. همچنین توی این آموزش بهتون یاد میدم که چی کار کنیم با یه رومال ساده، یه لایه نازک و براق هم داشته باشه سطح روی کیک باقلواتون. مواد لازم برای مایه کیک: آرد سفید 2 پیمانه، روغن 1 پیمانه، شکر 1 پیمانه، ماست 1 پیمانه، تخم مرغ 4 عدد، بیکینگ پودر 1 قاشق مرباخوری پر یا 2 قاشق چایخوری، زعفران غلیظ دم کرده 1 قاشق غذاخوری و هل 1/4 قاشق چایخوری. برای برق روی کیک هم میتونید از این رومال استفاده کنید که شامل مخلوط 1 عدد تخم مرغ، 1 قاشق مرباخوری ماست و 1 قاشق غذاخوری زعفرونه. و مواد لازم برای شربت کیک: شکر 1 پیمانه، آب 1 پیمانه، زعفران دم کرده 2 قاشق غذاخوری، آب لیمو 1 قاشق مرباخوری، گلاب 1/4 پیمانه و هل 1/4 قاشق چایخوری. دوستان به جای پیمانه میتونید از لیوان دسته‌دار فرانسوی هم استفاده کنید. خب برای شروع داخل یک کاسه 2 پیمانه آرد رو میریزم. بیکینگ پودر رو اضافه میکنم و آرد رو با بیکینگ پودر مخلوط میکنم. خب حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنم. این مرحله رو حتما باید انجام بدین تا بافت کیکتون کیفیت بالایی داشته باشه. خب من مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک کردم. میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه تمیز روغن رو میریزم. شکر رو اضافه میکنم و با همزن دستی یا همزن برقی 3 دقیقه میزنم تا کمی شکر حل شه و مخلوطمون کرم رنگ شه مقداری. خب من 3 دقیقه شکر رو با روغن زدم. حالا یکی از تخم مرغا رو اضافه میکنم و 1 دقیقه میزنم با همزن. اگه شما هم مثل من از همزن دستی استفاده میکنید میتونید به این شکل مواد رو هم بزنید تا مچ دستتون اذیت نشه. فقط حواستون باشه که همزن رو ثابت نگه ندارین یه جا و دور ظرف بچرخونی حین هم زدن. تخم مرغ دومم اضافه میکنم و 1 دقیقه میزنم. تخم مرغ سومم اضافه میکنم و دوباره با همزن 1 دقیقه میزنم. حالا تخم مرغ چهارم اضافه میکنم و 5-6 دقیقه با همزن میزنم تا مخلوطمون کشدار و کرم رنگ شه. این مرحله هم خیلی مهمه و باعث میشه در نهایت کیکمون اسفنجی و بوک‌تر شه. حواستون باشه تو همه مراحل هم زدن مواد رو توی جهت هم بزنید. خب بعد 5 دقیقه به این شکل در اومد مخلوطمون. یه حالت کشدار و کرم رنگ داره و حجمش بیشتر شده. حالا بهش هل رو اضافه میکنم. ماست رو اضافه میکنم. زعفرون رو اضافه میکنم. و حدود 45 ثانیه یا 1 دقیقه با یه سرعت نرمال میزنم تا موادمون خوب با هم مخلوط شن و مایمون یه دست شه.
خب من مواد رو خوب مخلوط کردم. حالا ترکیب آرد و بیکینگ پودر رو طی 3 مرحله به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. ببینیم به این شکل از بالا به پایین و از پایین به بالا به این حالت در حدی که آرد مخلوط شه هم میزنم. توی این مرحله مواد رو توی جهت مخلوط کنین و فقط در حدی مخلوط کنین که آرد گوله گوله نمونه داخل مایع کیکتون و کاملا مخلوط شه. بیشتر از این لازم نیست که هی همش بزنین. خب من آرد رو کاملا مخلوط کردم. قالب رو با یه مقدار خیلی کم روغن چرب میکنم و کاغذ روغنی رو که دقیقا اندازه قالبم برش زدم میذارم داخل قالب و دیگه روی کاغذ روغنی رو چرب نمی کنم. بهتره قبل شروع کارتون قالب رو آماده کنین تا بعد آماده شدن مایع کیک سریع بریزینش داخل قالب و اینکه برای چرب کردن قالب از روغن زیادی استفاده نکنین. حالا مایع کیک رو میریزم داخل قالب و با لیسک خوب پخشش میکنم تا ارتفاع همه قسمت یکسان باشه. چون معمولا گوشه‌های قالب یه مقدار خالی میمونن. خب حالا چند با قالب و آروم میکوبم به سطح میز تا حبابای داخل مایع کیک خارج شن. و حالا از رومالی که از مخلوط کردن یه تخم مرغ، یه قاشق مرباخوری ماست و یه قاشق غذاخوری زعفرون درست کردم خیلی آروم به سطح کیکم میزنم. این کار رو باید خیلی با احتیاط انجام بدین تا سطح کیکتون رو یه لایه از این مواد بگیره. حالا اینو میذارم داخل فری که یه رو پیش با دمای 180 درجه سانتیگراد گذاشتم گرم شده تا حدود 35 الی 45 دقیقه بپزه که این زمان بستگی به فرتون داره و بعد پخت گریل رو روشن میکنم تا سطح کیک طلایی و خوش رنگ شه. حالا تا کیک بپزه بریم سراغ درست کردن شربت کیک. داخل یه قابلمه کوچیک آبو میریزم، شکر رو اضافه می کنم و اجازه میدم شکر کامل حل شه و آب جوش بیاد. خیلی آروم هم میزنم و اجازه میدم شکر کاملا حل شه. خب الان دیگه شکر کامل حل شد و آب داره می جوشه. حالا بهش آب لیمو رو اضافه می کنم. هل رو اضافه می کنم. و اجازه میدم حدود 10 دقیقه بجوشه. بعد 10 دقیقه زعفران رو اضافه میکنم و میذارم دوباره 5 دقیقه بجوشه. خب بعد 5 دقیقه گلاب رو اضافه میکنم و بعد اینکه شروع به جوشیدن کرد حرارت رو خاموش میکنم و اجازه میدم شربت سرد شه. لازم نیست که خیلی غلیظ درست کنین این شربت رو، اما خب اگه دوست داشتین که یه مقدار غلیظ‌تر باشه بزنین کم بیشتر رو حرارت بمونه. اینم از کیک خوشمزه و خوش رنگ ما. حواستون باشه قبل 30 دقیقه به هیچ عنوان در فر رو باز نکنید تا پف کیکتون نخوابه و قبل خارج کردن کیک از فر یه خلال دندون رو داخل کیک فرو کنید. اگه تمیز بیرون اومد یعنی کیک پخته. بعد اینکه کیک رو از فر خارج کردین اجازه بدین کاملا خنک شه و بعد مثل من کاغذ روغنی رو جدا کنید و دوباره کیک رو بذارینش داخل قالب. حالا کیک رو برش میدم و بعد شربت خنک رو بهش اضافه میکنم. میبینیم به خاطر یه لایه رومال سطح کیکمون چه خوش رنگ و براق شده. حالا قبل اینکه شربت رو اضافه کنی من یه تیکه از کیک رو برمیدارم تا شما بافت اسفنجی و لطیف کیک رو ببینید.
حالا یه تیکه دیگه از وسط کالب برمیدارم. میبینی این بافتش فوق‌العاده است. حالا اینا رو برمیگردونم سر جاشون و روی کیک از شربتی که درست کردیم و به دمای محیط رسیده میریزم. دقت کنین که زمانی که میخوایم شربت رو اضافه کنیم به کیک نباید کیک گرم باشه، چون اگه به کیک گرم شربت رو اضافه کنیم کیک سریع خمیر میشه. همه قسمت ها رو با دقت شربت میریزم. خب حالا با پودر نارگیل و خلال پسته تزیینش میکنم. بعد اینکه تزیینش کردین اجازه بدین حدود 6 ساعت داخل یخچال بمونه تا شربت کاملا به خورد کیکتون بره و بعد سروش کنین. این کیک یکی از خوشمزه ترین و خوشرد ترین کیک هست. حتما امتحانش کنین. دوستای عزیزم ممنون که همراهیم کردین. امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. لطفاً اگه این آموزش رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.